یبوست به یک مشکل همگانی تبدیل شده و عوارض جانبی بسیار زیادی داره و عده بسیار زیادی در این مورد شکایت و شکوه دارن. امروز اومدم تا روش‌های خانگی درمان یبوست رو خدمتتون عرض بکنم و علل اون رو خدمتتون بگم و بگم چه کارهایی باید بکنید تا درست بشه این مورد و جای نگرانی نیست. سلام عرض میکنم، من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. موضوع چنل رو قطعا میدونید، هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید لایک ویدیو، سابسکرایب چنل و کامنت یادتون نره. همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به چنل بشه، مستقیما از طرف شما به واسطه گری من به سازمان های خیریه‌ای که کمک های پزشکی میرسونند اهدا خواهد شد. میپردازیم به موضوع جذاب ویدیوی امروز که از این جهت جذابه که افراد زیادی دارن دچار این بیماری میشن و نمیدونن چجوری باید اون رو درمان بکنن. تقریبا 90% افراد در دوره ای از زندگیشون یبوست رو تجربه خواهند کرد. از این 90% دست کم 60% افراد دچار یبوست مزمنند. یبوست عارضه‌ایه که در اون دفع مدفوع دشوار میشه. روش‌های تشخیص این مشکل گوارشی شامل آزمایش خون و کولونوسکوپی میشه. اما امروز اومدیم تا بهتون بگیم که قراره با روش‌های طبیعی درمان بشید و کارتون به اونجاها نکشه. اول علل یبوست رو با هم دیگه بررسی بکنیم. اولین و مهمترینش مصرف کم فیبره. فیبر یک ماده مغذیه که هضم نمیشه و در عوض در روده باقی میمونه و از طریق مدفوع از بدن خارج میشه. فیبر حجم مدفوع رو افزایش میده و باعث میشه دستگاه گوارش به خوبی کار کنه. دنبال کردن رژیم غذایی سرشار از فیبر بهترین روش برای پیشگیری و درمان یبوست به شمار میره. اما دلیل بعدی مصرف کم مایعات. فیبر برای اینکه بتونه اثر بکنه به مایعات نیاز داره. بنابراین اگر یک رژیم غذایی سرشار از فیبر رو دنبال میکنید باید مقدار زیادی آب بنوشید. هر روز دست کم 2 لیتر آب باید مصرف بکنید که قطعاً اکثرتون زیر این مقدار مصرف میکنید. اما مصرف برخی از داروها هم میتونه باعث یبوست بشه. برخی از داروها که برای درمان کمبودهای تغذیه‌ای یا سایر مشکلات سلامتی استفاده میشن ممکنه منجر به یبوست بشن. همچنین نشون داده شده که آنتی هیستامین ها، قرص‌های ضد افسردگی، کدئین، آنتی اسیدها و مکمل‌های آهن باعث ایجاد این عارضه یعنی یبوست میشن. اما بارداری یا زایمان. طی دوران بارداری به دلیل ترشح پروژسترون سرعت انقباض عضلانی کاهش پیدا میکنه که در حرکت غذا در روده اثر گذاره. علاوه بر این آهن اضافی که زنان باردار مصرف میکنن میتونه منجر به یبوست بشه و این عارضه معمولا در 3 ماهه اول بارداری رخ میده. اما کمکاری تیروئید عامل بعدیشه. نشانه ها و علائم کمکاری تیروئید با توجه به شدت کمبود هورمون ها متغیرن. علائم به تدریج طی سالها پیشرفت میکنن. زمانی که متابولیسم کاهش پیدا کنه ممکنه به طور واضح‌تر و علائم واضح‌تری از خودشون نشون بدن و این علائم کمکاری تیروئید شامل افزایش وزن و یبوست میشه. اما سندرم روده تحریک پذیری IBS به اختصار اختلال رایجیه که در روده بزرگ اتفاق میفته. این عارضه بیشتر منجر به نفخ، گاز، اسهال و یبوست میشه. عارضه ذکر شده رو میتونیم از طریق مدیریت غذایی، سبک زندگی و کم کردن استرس کنترل بکنیم. از بعضی از داروها هم میشه در این مورد کمک گرفت. کم تحرکی هم عامل یبوسته. به این خاطر که کم تحرکی باعث میشه سرعت سوخت و ساز بدن کاهش پیدا بکنه و این موضوع میتونه منجر به یبوست و سایر مشکلات سلامتی بشه. همچنین زیاده روی در خوردن شکلات. شکلات خوراکیه که در میان کودکان و بزرگسالان طرفدار زیادی داره. شکلات برای بدن در کل مفیده، اما زیاده روی در مصرف اون میتونه مشکلاتی رو برای سلامتی بدن به همراه داشته باشه که طی تحقیقاتی که در حال بررسی رابطه بین شکلات و یبوست هستن گفته میشه که شکلات سرعت فرایند هضم رو کاهش میده و در نتیجه میتونه باعث یبوست بشه.
مصرف بعضی از مکمل‌ها هم میتونه باعث یبوست بشه، مثل مکمل‌های آهن و کلسیم. اصلی ترین مکمل‌های ایجاد کننده یبوست هستند. به جای مصرف مکمل‌ها مواد حاوی ویتامین‌ها و مواد معدنی رو مصرف بکنید و خوردن غذاهای سالم و متعادل به شما کمک میکنه که ویتامین‌ها و مواد معدنی که برای بدنتون لازم دارید رو به دست بیارید. اما اگر در مصرف مسهل‌ها هم زیاده روی بکنید، شاید براتون جالب باشه که باعث یبوست میشه. مصرف روزانه مسهل‌ها میتونه باعث بشه که روده بزرگ توانایی خودش رو در حرکت مدفوع از دست بده و باعث یبوست‌های شدید بشه. از مصرف روزانه مسهل‌ها جداً باید خودداری بکنید. اما محصولات لبنی، اگر دچار ناتوانی در تحمل لاکتوز هستید، نباید هنگام ابتلا به یبوست محصولات لبنی مصرف بکنید. بدون مشورت با پزشک به نوزادان زیر 1 سال شیر گاو یا هر نوع محصول لبنی دیگری رو نباید بدید. مصرف محصولات لبنی بدون شک برای سلامتی بدن مفید هستند. با این حال اگر به این محصولات حساسیت دارید، باید به طور کامل از مصرف اونها خودداری بکنید. علل دیگه شامل افسردگی، نگه داشتن مدفوع هستند که میتونن باعث به وجود اومدن یبوست بشن. علائم یبوست هم که کاملا پیداست: گاز، نفخ، احساس پر بودن شکم، درد در ناحیه پایین شکم و سردرد از عوارض یبوست هستن. عوارض جانبیش هم شامل ناراحتی شدید، نفخ، شکم درد، متورم شدن شکم، استفراغ، سردرد، درد در ناحیه پشت، درد در ناحیه قفسه سینه و درد در پا هستش. اما درمان‌های خانگی که میتونیم پیش روی خودمون داشته باشیم برای درمان یبوست شامل چه چیزهایی میشه؟ مورد اول این که آب آلو بنوشید. برای درمان یبوست چه بخوریم؟ این سوالی که به کرات توسط مبتلایان به یبوست مطرح میشه و معمولاً آلو اولین پاسخیه که به ذهن میرسه. چرا؟ چون آلو سرشار از فیبره که به مدفوع حجم میده و دفع مدفوع رو آسان تر میکنه. آلو همچنین حاوی ترکیبیه که عملکرد روده بزرگ رو بهبود میبخشه و حاوی ویتامین ها و مواد معدنی مهمیه که خواص آنتی اکسیدانی هم داره. آنتی اکسیدان ها با رادیکال های آزاد مبارزه میکنن که منجر به بیماری های مختلفی از جمله سرطان میشه. نحوه مصرفش هم اینجوریه که باید 2 لیوان آب آلو رو در صبح و 1 لیوان دیگر رو در شب مصرف بکنید. همچنین میتونید به جای آب آلو از چند عدد آلو خشک استفاده بکنید. این روش درمانی رو 1 روز که انجام بدید، به احتمال زیاد یبوستتون بلافاصله برطرف میشه. اما مورد دوم مصرف منیزیومه. منیزیم سیترات یا شیر منیزی مکانیسم یکسانی در رفع یبوست دارن. این ترکیبات از دستگاه گوارش عبور میکنن و آب رو به روده ها میرسونن. آب اضافی مدفوع رو خشک و نرم میکنن و فشار ایجاد میکنن که این موضوع منجر به انقباض عضلانی و در نتیجه خروج مدفوع از بدن میشه. ثابت شده که استفاده از شیر منیزی برای درمان یبوست کودکان هم بی خطره. برای این منظور میتونید محلول 240 میلی لیتری منیزیم سیترات یا 2 قاشق چای خوری شیر منیزی رو به همراه آب یا آب میوه مصرف بکنید. فقط 1 بار نوشیدن منیزیم سیترات به درمان یبوست در خانه کمک میکنه و شیر منیزی رو بهتره که قبل از خواب مصرف بکنید. اما مورد بعدی مصرف مواد حاوی فیبر. راجع به فیبر که به کرات صحبت کردیم، اما چه موادی حاوی فیبر هستند؟ ببینید، باید اولا از خوراکی‌های ناسالم و سرخ کرده و حاوی کربوهیدرات دوری بکنید و به غذاهای حاوی فیبر شامل سالاد، بیسکویت، جو 2 سر و نان سبوسدار رو بیارید و اگر این رژیم غذایی رو در پیش بگیرید، به همراه برنج قهوه‌ای، کلم بروکلی، زردآلو، مغزها، سیب و سیب زمینی و لوبیا به احتمال زیاد به یبوست اصلا دچار نشید. اما در صورت دچار شدن از روغن کرچک هم میتونید استفاده بکنید. 1 قاشق چایخوری روغن کرچک رو صبح با شکم خالی مصرف بکنید. اگر بریدن این روغن براتون دشواره، میتونید مقداری آب لیمو ترش تازه به اون اضافه کنید یا اون رو همراه با 1 لیوان شیر گرم مصرف بکنید. اما میتونید شربت لاکتوز بنوشید. لاکتوز یک شربت مسهله که به طور رایج از اون برای درمان یبوست استفاده میشه.
گروه‌های سنی مختلف میتونن از این داروی ضد یبوست استفاده بکنن. این شربت مدفوع رو نرم میکنه، اما نه برای کسایی که به لاکتوز حساسیت دارن. طرز مصرفش هم اینجوریه که 2 بار در روز 15 میلی لیتر از شربت لاکتوز رو با 1 لیوان آب یا آب میوه مصرف میکنید و از شر یبوست خلاص میشید. همچنین میتونید از روغن زیتون استفاده بکنید، 2 قاشق غذاخوری در روز که بهتر صبحها با شکم خالی این کار رو انجام بدید. به مدت چند روز این روش درمانی رو اگر پیش بگیرید یبوستتون برطرف میشه. همچنین روغن نارگیل هم به همین شکل از جوش شیرین هم میتونید کمک بگیرید. به چه صورت؟ جوش شیرین رو با 1 لیوان آب ولرم هم بزنید، نوشیدنی به دست اومده رو بلافاصله نوش جان بکنید و همچنین میتونید از ویتامین هایی مثل B9، B5، B1 و B12 که به عنوان مسهل طبیعی عمل میکنند استفاده بکنید. همچنین ویتامین C هم از این قاعده مستثنا نیست. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.